خب همه ماجرا از اونجایی شروع شد که آبشار زردلیمه اون طرف رودخونه است و ما این طرف رودخونه. ناگفته نمونه که یه جره هست که سیمبوکسله و میشه باهاش رفت اون طرف رودخونه. منتها چون فصل پاییز بود و آب رودخونه کم، ما تصمیم گرفتیم که بزنیم به آب و از رودخونه رد بشیم. اینجا بچه ها کلی حرفای خنده‌دار میزنن و ما هم که چرا فوش میدی؟ حقشونه. اینم منم که همچنان کیف کمری گردنمه و بله دیگه. یادت باشه زردلیمه رو حتما با دوستای پایت بری. روز قبل که رسیدیم ما 4-5 نفری یک دور رفتیم اون برای رودخونه، عکسامون رو گرفتیم و برگشتیم و حال دوباره. البته اگه با خانواده بری که بیشتر خوش میگذره. ببین خب بالاخره زدیم به آب. اول حبیب رفت، بعد ما رفتیم و بعد بقیه بچه‌ها. نمیدونم مدل گوشی سعید چیه که از اول برنامه تا آخر برنامه فقط موسیقی پخش کرد. موسیقی که شنیدین زنده بود. در ادامه من میرم با بچه ها مصاحبه کنم، ولی از سرما صدام تغییر کرده. مسئول فنی نظرت در رابطه با برنامه؟ خیلی خوبه، دست سرپرست درد نکنه. خب سرپرست کیه؟ تابلوزن. سرپرستی خیلی بهش میاد. بله ایشون هم سرپرست که نظرشون نپرسیدن. خوب بود عذاب رد شدیم. سرپرستی خیلی بهش میاد. عذاب رد شدن؟ عالی. چطور بود عذاب رد شدن؟ یخ زده. فوش نده. چطور بود؟ عالی. میدونی تا کمر خیس شده بودیم و سردمون بود، ولی همه چیز عالی بود. عالی. عالی. عذاب رد شدن. بابک. عالی. جای همه دوستان خالی. و واقعا جای همه دوستان خالی. تا حالا 4-5 باری زردلیمه رفتم و کلی خاطره اونجا واسم تداعی شد. به یاد همه دوستانم بودم، جای تک تکشون خالی بود. بازم مرسی از باشگاه رهاد، مدیریت عالی و سرپرست خوب برنامه آقای عبداللهی. ایشالله که تجربه هاش در سرپرستی بیشتر بشه و برنامه های بهتر و عالی تری رو اجرا بکنه. مرسی که تا آخر همراه هم بودیم. سرپرست چطور بود؟ ماشاءالله دخترها خیس.